سلام، وقت بخیر. یه ساعت میخوام که همه چی داشته باشه. میتونم بگم یه چیزی ما بین ساعت و دستبند سلامتیه که میتونید ساعت قدیمی رو در کل بندازین دور، ساعت جدیدتون رو ببندید با یه بند سیلیکونی فوق‌العاده راحت و سگکی که میتونید تو ورزش‌ها ازش استفاده کنید، چه ورزش‌های آبی چه ورزش‌های تحرک خیلی بالایی داره. کلی هم سنسور داره از ضربان قلب و اکسیژن خون بگیر تا سنسورهای حرکتی خیلی راحت تو دست قرار میگیره. روی همه مچ‌ها هم عالیه، بندش هم فوق‌العاده راحت تعویض میشه. اگه بخوام گوشیمون رو بندازیم کنار، اصلا از گوشی استفاده نکنیم، گوشی رو بندازیم کنار، میتونیم پیاممون خیلی راحت نوتیفیکامون رو با استفاده از این ساعت چک کنیم و یه جواب کوتاه بدیم. استرس‌های روزانه هم که دیگه راحت واسمون اندازه‌گیری میکنه و روش خودش رو بهمون میده. یا اینکه ما میتونیم وقتی که خوابیدیم خواب چند وقت رو اندازه‌گیری کنیم و ایرادای خوابیمون رو پیدا کنیم. اینی که الان داریم میبینین این واچ فیت نیو سامسونگ واسه اونایی که ورزش میکنن. یه دستبند سلامتی رقبای شیائومی، رقبای هواوی، ولی واسه طرفدارای سامسونگ. ویدیوشو میخوایم امروز واسهتون بسازیم، بررسی کنیم همه چیشو، یعنی یه ویدیو کامل و باحال. پس حمایتمون کنید، لایک، کامنت، هر طوری که خودتون میدونید. و الان بهتون سلام میکنم. من منصور عبداللهی هستم، میخوام با این ویدیو امروز همراه باشید. آقا حمایت فراموش نشه، لایک و کامنت و اشتراک گذاری، و اگر سوالی هم دارید اینستاگرام، یوتیوب، آپارات در خدمتتون هستیم. پشتیبانی وبسایتمون بروزکالا با یو هم یادتون نره. بریم اول یه توضیح مختصر راجع به این فیته بدیم، بعد بریم با هم دیگه همه چیشو بررسی کنیم، قسمت به قسمت براتون بخش‌بندی می‌کنیم. بریم ببینیم. بچه‌ها بریم ببینیم که اصلا سری گلکسی فیت چیه. سری گلکسی فیت یه دستبند سلامتیه که حالا با قیمت اقتصادی تر و واسه افرادی که حالا فعالیت زیاد و فعالیت ورزشی دارن اومده ساخته شده. فیت 3 جایگزین فیت 2 شد که فیت 2 تو سال 2020 معرفی شد. الان سامسونگ فیت 3 رو معرفی کرده و اینکه حالا یه سری امکانات داره که این امکانات الان بهتون شرح میدم. اولین امکانش اینه که این دستگاه سنسورهای خیلی پیشرفته. اولین امکانش صفحه نمایشه. یه صفحه نمایش بزرگتر، به گفته سامسونگ 45% نسبت به قبل بزرگتر شده و اینکه صفحه نمایش انواع امولد، میتونم بگم که فوق العاده با کیفیت، تو نور آفتاب خیلی راحت ببینید، اصلا مشکلی نداره. دومین امکانش باتری 13 روزه که رو حالت استاندارد و معمول اگه شما استفاده کنید 13 روز واسه شما دوام باتری داره. البته ما همه این عناوینی که دارم یا مجددا واسهتون کامل بررسی می‌کنیم. و امکان بعدینی که داره سنسورهای خیلی پیشرفته داره، مثل اکسیژن خون، نمیدونم سنسور پایش خواب، سنسور ضربان قلب، سنسور فشار هوا. اصلا این دستگاه خیلی کامل و خفن و اینکه به جی پی اس گوشیتون متصل میشه و دادا رو با واسطه جی پی اس خود گوشی جمع میکنه. شما میتونید نوتیفا رو با استفاده از این حالا ساعت یا این گلکسی فیت دستبند سلامتی میتونید نوتیفاتون رو مدیریت کنید و اینکه یکی از قابلیت‌های ضد آب و واسه ورزش‌های آبی هم میتونید استفاده کنید. یه سی هولوش 100 تا حالت ورزشی هم داره. یه توضیح کلی در رابطه با گلکسی فیت بود. حالا بریم همه این مراحلی که گفتم دونه دونه با هم بررسی کنیم. میدونم که این ویدیو طولانی میشه ولی خب دوست داشتم که همه چیشو واسهتون بررسی کنم. شما البته هر بخشی رو میخواید میتونید به صورت جداگانه انتخاب کنید و ببینید. بریم که ویدیو رو ببینیم. بچه‌ها بریم با هم دیگه طراحی و ساخت سامسونگ فیت 3 رو ببینیم. اول از همه میتونم بگم که طراحی مستطیل شکل با لبه‌های گرده، همونطور که مشاهده میکنید. اگه بخوام جنس بدنه رو بهتون میگم، جنس بدنه کامل از پلاستیکه و اما بندی که روش کار شده دقیقاً یک بند از جنس سیلیکون روش کار شده. همونطور که مشاهده بند سیلیکونه در 4 تا رنگ عرضه میشه: رنگ مشکی، سفید صورتی و آبی. و اگه بخوام نمایشگر رو بهتون توضیح بدم، یک نمایشگر امولد فوق العاده با کیفیت که حالا رنگ‌ها توش واقعاً به صورت زنده نمایش دادیم، چند دیگه مشاهده می‌کنید، ولی خب نمایشگر امولد یه مقداری
گرون قیمت هستن. یه دکمه بغلش داره که واسه خاموش روشن کردن و حالا برگشت به عقب توی ساعت ازش استفاده میشه. اگه بخوام سنسورها رو بتونم باشن، سنسور ضربان قلب، اکسیژن خون و سنسور حرکتی قسمت پشتی دستگاه قرار گرفته. بریم که این مقدار بیشتر در رابطه با بند توضیح بدیم. بند سیلیکونه، به گفته خود سامسونگ سیلیکون ضد حساسیت و حالا روی اکثر دست‌ها خیلی راحت میتونید استفاده کنید. قفل بند فوق العاده محکمه، تو حرکات ورزشی میتونید ازش استفاده کنید. در کل دستبند سلامتیه و بندها به وسیله دکمه‌های بغل خیلی خیلی راحت جدا میشن و تعویض میشن. همین دکمه رو لازمه فشار بدید تعویض بشه. با ابعاد وزن همراهمون باشید. وزن این ساعت با همراه بندش 38.5 گرمه. اگه بخوام ابعادش هم واسهتون بگیرم، دقیقاً یه مستطیلی که عرضش اگه بخوام بهتون نشون بدم تقریبا در 2.9 سانت، در تقریبا 4.3 سانت و قطرش هم زیر 1 سانت. یک بند فوق العاده جمع و جور و با کلاس از نظر من. خب بریم که نحوه فعالسازیش با هم دیگه ببینیم بچه‌ها. اول از همه ببینید وارد پلی استور مارکت یا هر چی که بازاری که دارین میشین، اپلیان وارد اپ استور میشن، سامسونگ ویریبل رو ما نصب میکنیم. این نرم افزار خیلی اوقات به صورت پیش‌فرض روی خود سامسونگ ها هست. همونجوری گلکسی ویریبل گزینه نکست رو میزنیم. شاید تلفظش رو من خیلی درست نگم ولی شما ببخشید. حالا به هر حال زمانی که نصب شد یه چند دقیقه تایم میبره که از اپ استور یا پلی استور نصبش طول میکشه. اینجا زمانی که وارد گلکسی ویریبل شدیم، گزینه کانتینیو رو میزنیم این قسمت پایین. حالا میتونیم هم هدفونامون و هم حالا ساعتامون متصل کنیم. گزینه کانتینیو رو میزنیم. همه دسترسی ها رو حتما باید بدیم. من واسهتون مشخص هم میکنم دسترسی ها رو. همه دسترسی حتما باید داده بشه. میگرده دقیقاً نکنید ساعت رو پیدا کرد. زمانی که ساعت رو پیدا کرد یه عددی هم نمایش داد، گزینه کانفرم رو میزنیم. زمانی که گزینه کانفرم رو بزنیم میره حالا واسه اتصالات و مابقی حالا بحثایی که مرتبط با متصل شدن یه چند لحظه تایم میبره. اینجا دانه سافت‌وار الان داریم میبینیم که صبر میکنیم حالا دانلودش تموم بشه. خب همونطور که مشاهده میکنید الان دانلود این قسمت تموم شد. 102 مگابایت پلاگین فیت تری رو دانلود کرد و روی حالا گلکسی ویریبل اومد نصب شد. 102 مگابایت همونطور که میبینید الان نصب انجام شد. تمام قوانین اینجا باید بپذیریم دونه دونه. قوانینی که بپذیریم گزینه کانتینیو رو میزنیم و حالا الاو میکنیم. اینجا میگه حتما باید لوکیشنمون رو روشن کنیم. زمانی که گزینه ستینگ رو بزنیم، من اینجا همیشه بهش دسترسی میدم چون همیشه میخوام از ساعت استفاده کنم. دوباره گزینه کانتینیو رو میزنم، گزینه الاو رو میزنم و تمام دسترسی هایی که مرتبط با نرم افزاره رو میدم. این قسمت حالا تایمی میبره ازمون که میاد میگه که اینجا بند در حال نصب شدن، ریستور بند اینجا میاد. زمانی که ریستور بند رو ما اینجا بزنیم میگه بکاپ میخوایم بگیرین یا نه، که ما حالا گزینه بکاپ رو میتونیم انتخاب کنیم روشن یا خاموش، حالا بسته میل خودتون. و بعد گزینه نکست رو بزنیم. زمانی گزینه نکست رو بزنیم میاد میگه دست چپ میخواین استفاده کنین یا اون دکمه‌ای که روی خود ساعت حالا کار شده یا روی فیت کار شده کدوم دکمه باشه. گزینه نکست رو میزنیم و زمانی که گزینه نکست رو بزنیم میریم یه سری حالا مراحل پایانی که فینیش داره میاد، صبر میکنیم تا انجام بشه و همونطور که میبینید میگه اینجوری و لذت ببرید. و همین راحتی کانکت انجام میشه. کاربری نرم افزار رو با هم ببینیم. همونطور که میبینید اولین گزینه اسم من نوشته، منصور فیت تری و حالا باتری هم اینجا نوشته داده. قسمت بعدی واچ فیس هایی که دقیقاً میتونیم واچ فیس ها رو داشته باشیم و حالا واردش بشیم. اپ اسکرین، تایل جامون کاشیا و کویک پنل رو میتونیم داشته باشیم. حالا من به ترتیب میرم اول از واچ فیس ها شروع میکنم. کلی واچ فیس اینجا میتونید مشاهده کنید، از 3D و حالت اکتیو و بخش بندی کرده. هر کدوم که انتخاب کنیم دقیقاً میتونیم به صورت اتومات روی ساعتمون تنظیم کنیم. قسمت بعدی که داریم قسمت اپ اسکرینه که دقیقاً همون صفحه‌ای میشه که روی ساعت دقیقاً ما میتونستیم تنظیم کنیم که اول روی اپ اسکرینمون به چه ترتیبی چیده شه. مثلا سامسونگ هلت و مدیا کنترل و ایناست که میتونیم بالا با دستمون تغییر بدیم و ترتیب چینش اینا رو ما تغییر بدیم. برمیگردیم به عقب. قسمت بعدی که الان داریم همون قسمت کاشیا یا همون تایلزی که داشتیم. دقیقاً میتونیم اینجا مشخص کنیم که وقتی که حالا اسکرول داریم میکنیم روی رابط کاربری ساعت
به چه ترتیبی باشه و حالا میتونیم اضافه کنیم، حتی کلی از این حالت‌ها رو هم میتونیم اضافه کنیم که شخصی سازی کنیم واسه خودمون. به عبارتی برمیگردم عقب، قسمت کویک پنل هم همون پنلی بود که از بالا به سمت پایین میکشیدیم، همون کویک پنل. اینجا هم دقیقاً میتونیم یه سری چیزا رو حذف کنیم، اضافه کنیم، مثلا حالت هواپیما، نمیدونم تنظیم نور، همه چی. یه قسمت اینجا پایین‌تر داریم به نام بند ستینگ. زمانی که ما روی بند ستینگ کلیک کنیم، بساتون انتخاب کردم، تمام تنظیماتی که توی ساعت داشتیم، مثلا مود و نوتیفیکیشن و دیسپلی و نمیدونم آب و هوا و اینا، همه رو ما میتونیم اینجا هم داشته باشیم. دقیقاً تمام اون تنظیمات رو ما دقیقاً میتونیم اینجا هم داشته باشیم. مثلا نوتیفیکیشن و دیسپلی که از مهمترین قسمتاشه که به نظرم روی این ساعت خیلی کاربرد داره. و حالا اون اپلیکیشن ها و تنظیمات دیگه. قسمت فایند مای بند هم قسمت بعدیه که میاد بند رو پیدا میکنه ولی اسپیکر نداره و فقط به صورت ویبره میاد واسمون این کارو انجام میده. اسپیکر نداره، به صورت ویبره میاد این کارو واسمون انجام بده که الان من یه تستی گرفتم، دقیقاً ساعت میلرزه و فقط به صورت ویبره این کار انجام میشه. و حالا قسمت بعدی هم که آموزش و توضیحات کلیه. اینجا میتونید قسمت حالا اون یوزر رو فقط مشاهده کنید. کلا همین. رابط کاربری نرم افزار خیلی خوب بود، یعنی خیلی مرتب چیده شده، اوکی، اصلا خیلی ساده، کاربرپسند. رابط کاربریش اوکی بود، واقعا میتونم بگم سامسونگ خیلی عالی کار کرده بود. کاربری رو ببینیم. اگه به سمت حالا همونجوری که میبینید چپ من دارم حالا اسکرول میکنم، میتونیم اون حالت کاشیایی که تو نرم افزار میشد تنظیم کرد و ببینیم. به سمت راست هم میام که عقب و جلو میشه. اگر از پایین به سمت بالا بکشم، دقیقاً میتونیم به منو دسترسی داشته باشیم و گزینه‌های منو رو اینجا بهتون نمایش میدم. تو خرید بتونم شاید کمکتون کنم. دستم خوردن روی پلی اومد، پخش موسیقی اومد. همونطور که اندازه مشاهده میکنید، این عناوینی که تو منو میبینید با دکمه بغل هم میتونید برگردید مجدد به عقب یا همون صفحه نخست. دوباره ساعت رو روشن میکنم. اگر بالا به سمت پایین بکشیم، میتونیم همون حالت کویک منویی که توی نرم افزار بوده رو با هم دیگه مشاهده کنید. اینجا دقیقاً این حالت خودتون میبینید. دوباره ساعت رو روشن کنم و بالا به پایین میکشم، میام وارد ستینگ میشم. تو ستینگ هم مثل حالت‌ها مثل مود و نوتیفیکیشن، حالا تو ویدیوهای بعدی کاملتر ستینگ رو سعی میکنیم توضیح بدیم، ولی حالا اینجا یه نمای کلی بهتون نشون میدم. قسمت جنرالش الان مثلا ریست داریم، هرچی که به دردمون میخوره قسمت ریستشه. و حالا مجدد میام به سمت بالا، بله، نوتیفیکیشن، ویبریشن و حالت مود. اگرم به سمت حالا یه دونه به سمت راست ما بکشیم، دقیقاً میتونیم نوتیفای حالا مثلا تلگرام و اینستاگرام واقعا نوتیفای رو ببینیم. یه نمایشگر 1.2 اینچی رو میتونیم ببینیم و میتونم بگم سامسونگ مثل همیشه روی کیفیت نمایشگر این ساعت فوق العاده عمل کرده. اما اگه بخوام یه سری ویژگی در رابطه با این نمایشگر بگم، همونطور که گفتم AMOLED رزولوشنی که سامسونگ در نظر گرفته 246 در 246 پیکسل، تراکم پیکسلش 320 پیکسل بر اینچه و روشنایی که داره حدود 450 نیته. این دستگاه اگر تو تنظیماتش ببینید، دقیقاً میتونید رنگ ها رو اینجا حالا ببینید مقداری رنگ ها رو کدرتر گرفته ولی فوق العاده شفافه. مثلا نل آب و هوا رو آوردن، فوق العاده میتونید با کیفیت ببینید. تو قسمت دیسپلیش میتونید از صفحه نمایش همیشه روشن رو پشتیبانی میکنه و صفحه نمایش همیشه روشن رو انجام بدید و روشناییش رو میتونید تا 450 نیت بالا بیارید. یه بدی که داره، اگر آسیب ببینه، هزینه این صفحه نمایش ها بالاتره، ولی خب یه خوبی که داره، کیفیت این صفحه نمایش ها فوق العاده است. مهمترین سنسوری که روی این واچ قرار گرفته، میتونم بگم سنسور ضربان قلبی که یه سنسور نوریه که پشت دقیقاً ساعت قرار داره و با استفاده از نور جریان‌های خون رو اندازه‌گیری میکنه و محاسبات میکنه که این سنسور برای ردیابی ضربان قلب در طول روز و یا حالا ردیابی ضربان قلب حین ورزش خیلی کاربردیه. سنسور بعدی سنسور اکسیژن خونه که دقیقاً شما میتونید به واسطه اون که اونم دقیقاً سنسور نوریه که قسمت پشتی قرار گرفته، میتونید اکسیژن موجود در خونتون اندازه‌گیری بگیرید. البته نمیشه مثل سنسورهای دستگاه پزشکی بهش اعتماد کرد، ولی خب تا حدی قابل قبوله که اینم واسه فعالیت ورزشی و حالا حرکات روزانه‌مون میتونه سنسور خوبی باشه. یکی از قابلیت‌های این ساعت اندازه‌گیری استرسی که با استفاده از حالا سنسور ضربان قلب میاد استرس ما رو اندازه‌گیری میکنه و با استفاده از حرکات تنفسی و حرکات ورزشی میتونیم استرسمون رو پایین بیاریم. اگر از افرادی هستی که استرس بالایی دارید، این قابلیت خیلی به دردتون میخوره.
حالت پایش خواب هم که قابلیت‌های دیگه شه که حالا میاد خوابمون رو در طول شبانه روز اندازه‌گیری میکنه و بعد حالا یه مدت بهمون آلارم میده که اگر کیفیت خوابمون خوب نباشه راهکارهایی بهمون پیشنهاد میده که بتونیم خواب بهتری داشته باشیم. اگه بخوام در رابطه با حالت‌های ورزشی بگم، دقیقاً این یک دستبند سلامتی که واسه ورزشکاراست. بیش از 100 تا حالت ورزشی داره که من حالا این حالت‌های ورزشی رو اینجا بهتون نمایش میدم که بتونم تو خرید بیشتر کمکتون کنم. شما وقتی قسمت ادا میزنید میتونید شخصی سازی کنید و حالا از ایروبیک تا آخرین حالت ورزشی توی این تصویر دارید میبینید و انتخاب کنید. میتونم بگم که واقعاً تو حالت ورزشی کامل اصلاً اختصاصی واسه این کار ساخته شده و سنسورها برای این کار بهینه شده. آخرین حالت ورزشی که میتونیم روی این ساعت مشاهده کنیم، من الان دارم اینجا بهتون نشون میدم، یوگا. ولی خب زمانی که روی هر کدوم از ورزش‌ها کلیک میکنیم، اختصاصی مواردی که مرتبط مثل کالری و ضربان قلب و یا هر مواردی که اختصاصی همون ورزش روی صفحه واسمون نمایش داده میشه. یکی از قابلیت‌هایی که واسه همه خیلی جذابه واچ فیس هاست. کلی واچ فیس رو قسمت استورج دارید که میتونید مثلا رایگان ازش استفاده کنید. فقط لازم روی واچ فیس رو کلیک کنید و گزینه دانلود رو بزنید تا دانلود تموم شه. چند لحظه طول میکشه دانلود انجام بشه و زمانی که دانلود تموم بشه دقیقاً شما میتونید واچ فیس رو روی صفحتون ببینید. ببینیم اولین گزینه هلس سامسونگه که به نرم‌افزار سامسونگ هلس مرتبط میشه و همه حالا علائمی که تا حالا اندازه‌گیری کردیم و اینجا بهمون نشون میده. قسمت بعدی مدیا کنترلره که تو مدیا کنترلر دقیقاً ما میتونیم موسیقیمون رو کنترل کنیم. قسمت بعدی فایند مای فونه که دقیقاً وقتی بزنیم گوشیمون رو پیدا میکنه. آب و هوا رو میتونیم اینجا داشته باشیم که دقیقاً آب و هوا رو حالا با تایم دقیق بهمون نمایش میده. قسمت تقویم رو میتونیم داشته باشیم که یه تقویم حالا اگر رویدادی ضبط کرده باشیم و اونجا بهمون نشون میده. قسمت بعدی تایمره که میتونیم تایمر رو داشته باشیم. برمیگردم عقب مجدد. قسمت بعدی آلارم یا همون حالا ساعتیه که با ویبره ما رو بیدار میکنه. برمیگردم عقب. قسمت بعدی کرونومتر رو میتونیم داشته باشیم که استارت بزنیم شروع میشه. گزینه بعدی ساعت‌های جهانیه که میتونیم تنظیم کنیم چند تا ساعت جهانی رو روی حالا ساعت بهمون نشون بده. قسمت بعدی ماشین حساب میتونیم داشته باشیم که میتونیم تقلب کنیم باهاش. قسمت بعدی حالت کامرایی که ما دقیقاً توی کامرا میتونیم حالا دوربینمون رو داشته باشیم. در کل رابط کاربری ساعت هم خیلی ساده بود. این مثلا الان تنظیمات و امکاناتش بود دیگه. هم امکانات خیلی خوبی داره، همین که راحت. من خیلی خوشم اومد در کل از این فیت تیوی. کنترل موسیقی هم که دیگه قابلیت داشت که به واسطه میتونیم موسیقی رو مدیریت کنیم، ترک رو عوض کنیم و یا صدا رو کم و زیاد کنیم. و اما وقتی که بامون تماس میگیرن، یکی از بدیهای این ساعت اینه که فقط ما میتونیم ریجکت کنیم و قابلیت پاسخ دادن رو نداریم، اسپیکر نداره و یا میتونیم واسه طرف مقابلمون یه سری پیام آماده بفرستیم. یکی از بدیهاش اینه که قابلیت پاسخ دادن رو نداره. خب ببینید، اگه ما بخوایم نوتیفا رو فعال کنیم، وارد همون گلکسی ویریبل و اون قسمت فیتمون بشیم، رو قسمت بند ستینگ میایم و اینجا همونطور که میبینید قسمت نوتیفیکیشن ها رو من حالا انتخاب میکنم. یه قسمت داره شو فون نوتیفیکیشن آن بند. اینجا میتونید تنظیم کنید که چه جوری بهتون نشون بده زمانی که دارید از گوشیتون استفاده میکنید آلارم بیاد یا زمانی که از گوشیتون استفاده نمیکنید. این قسمت رو حتما دقت کنید که واسه نوتیفای مشکل نخورید. برای خیلی نمایش نوتیفیکیشن خیلی مهمه. این ساعت نوتیفیکیشن ها رو خیلی خوب میتونه نمایش بده، هم از زبان فارسی پشتیبانی میکنه و هم از زبان انگلیسی. الان مثلا تلگرام میتونید واسه نمونه اینجا ببینید و یه سری پیام های آماده داره که اگه اون رو انتخاب کنیم حتی میتونیم به طرف مقابلم پاسخ بدیم. کیبورد نداره و فقط پیام آماده داره. روی پیامک هم ما تست کردیم، دقیقاً هم زبان فارسی پشتیبانی میکنه و هم نوتیف پیامکی رو خیلی خوب عمل میکنه و هم نوتیف اپلیکیشن ها رو. بریم ستینگ رو ببینیم. اولین حالت قسمت مود رو میتونیم ببینیم، حالت خواب رو میتونیم ببینیم، به تنظیمات مود و نوتیفیکیشن رو میتونیم داشته باشیم که میتونیم نوتیفیکیشن هامون رو تنظیم کنیم که ساکت باشه، مزاحم نشوید باشه، کدوم اپلیکیشن ها نوتیفیکیشن بده. در کل تنظیمات مرتبط با نوتیفیکیشن رو میتونیم تو این قسمت داشته باشیم. حالا برمیگردم عقب. قسمت بعدی میتونیم ویبره، قدرت ویبره، چه نرم افزارهای ویبره استفاده کنم، موقع تماس ویبره داشته باشه، سیستم ویبره به چه شکل باشه. کلی حالت شخصی سازی مرتبط با ویبرش داره که میتونید تو این قسمت دقیقاً مشاهده کنید. تاچتون
واچتون ویبره داشته باشه نداشته باشه. قسمت بعدی مهمترین قسمت و با کیفیت ترین حالت صفحه نمایش که تو صفحه نمایش میتونیم نور رو تنظیم کنیم از حالت همیشه روشن، صفحه نمایش همیشه روشن پشتیبانی میکنه و اینکه حالا میتونیم تو تاچ تنظیم کنیم که حالا چه اتفاقاتی بیفته. کلی امکانات مثل تایم و اینها هم رو قسمت صفحه نمایش داره. قسمت بعدی که سامسونگ هلسه که رو اپلیکیشن خیلی بهتر میتونیم مدیریتش کنیم و قسمت‌های مختلف رو ببینیم. قسمت بعدی سکیوریتیشه که میتونیم پین تعریف کنیم. قسمت بعدی تنظیمات اضطراریه که میتونیم مثل کانتکتمون تنظیمات حالا اضطراری تنظیم کنیم. ادوانس فیچر میتونیم داشته باشیم که حالا آلارت و قسمت‌های مربوط به آب و اینا رو به آب و هوا رو بهمون نشون بده و قسمت ژنرال که فقط یه ریست توش داریم و حالا توضیحات کلی و اباوت هم که آخرین قسمتی که مدل ساعت رو بهمون نشون میده. این همونجوری که مشاهده می‌کنید قسمت اباوت. این قسمت رو من سریع واسهتون توضیح میدم که فقط شما حالا با ساعت آشنا بشین، یعنی با این حالا فیته آشنا بشین و هدفم بیشتر واقعا کمک کردن تو خریده. نمیخوام خیلی ویدیو رو طولانی کنم. باتری و یکی از مهمترین قسمت‌ها. سامسونگ ادعا میکنه که 13 روز میتونه دوام بیاره ولی تو تستایی که ما انجام دادیم میشه هولوش 8 تا 9 روز با حالا سنسورها تونست دوام بیاره. البته زمانی که بیشتر از سنسور استفاده میکردیم بین 3 4 روز کاهش پیدا کرد ولی تو حالت عادی واقعا میتونه تا 10 روز دوام بیاره. با استفاده از یه دونه مگنت شارژش انجام میشه. کابلی که داخل خود بسته‌بندی قرار داره از نوع تایپ سی و قسمتی که روی خود ساعت قرار میگیره از نوع مگنتیه که خیلی راحت میتونید مگنت رو متصل کنید شارژ انجام بدید. واسه اینکه حالا باتریتون آسیب نبینه سعی کنید از پاور بانک ها یا حالا درگاهی که توان پایین دارن یا شارژرهای اورجینال خود سامسونگ استفاده کنید و اینکه واسه اینکه باتریتون بیشتر دوام بیاره سعی کنید سنسورها رو خاموش کنید یا اینکه مواقعی که به سنسورها احتیاج دارید ازشون استفاده کنید. همزمان همه سنسورها روشن نباشه. نور صفحه نمایش هم اگر کمتر باشه خیلی توی عمر باتریتون تاثیر بیشتری داره. بریم نگاه دقیق‌تر به بند بندازیم. بند که از جنس سیلیکونه و طبق گفته سامسونگ دقیقاً سیلیکون ضد حساسیت به صورت سگکی بسته میشه. حالا من روی مچ دستم میبندم تا شما ببینید. میتونم بگم که کاربرش واقعا راحت، حس خوبی داره. سیلیکونش فوق‌العاده با کیفیت و اینکه این سگک هم محکم میشه چه تو ورزش‌های آبی و چه تو ورزش‌های حالا با تحرک بالا. خیلی راحت میتونید شما از این بند استفاده کنید. اما اگه بخوام یه توضیح در رابطه با تعویض بند بدم، شما خیلی راحت میتونید با دست دکمه‌ای که بغل قرار داره بند رو جدا کنید و حالا بند جدید رو روش بذارید. تعویض بند خیلی راحت. اومدین این واچ فیت و ویدیوشو دیدین؟ اگه دنبال ورزش و دستبند سلامتین انتخاب خیلی خوبیه. ولی اگه ویدیو رو دیدین و به درتون خورد ما رو حمایت کنید، لایک، کامنت، هر طور که خودتون میدونید. خرید وبسایت خودمون برسکالا با یو انجام بدید. اگه هم سوالی باشه اینستاگرام، یوتیوب، آپارات، پشتیبانی وبسایت و هر راه ارتباطی که ما داریم در خدمتتون هستیم. خدا نگهدار.